سلام دوستان، به تکنوت خوش اومدید. امروز میخوایم ماجیک ماسک رو بررسی کنیم، یه قابلیت باحال که به داوینچی ریزالو اضافه شده که با کمک هوش مصنوعی میتونین به راحتی هر چیزی که خواستین ماسک کنین و افکتای باحالی مثل این که الان روی خودم اعمال کردم رو شما هم بتونین به راحتی بسازین و ازشون لذت ببرین. بریم و با هم بررسیش. خب دوستان، کارو شروع کنیم. من از قبل یه ویدیو آوردم اینجا گذاشتم. قابل توجه اون دسته از دوستانی که تا حالا با داوینچی کار نکردن. ترسناک نیست. یه کمی شبیه کابین خلبانه ولی ترسناک نیست. برای هر کاری که بخوایم اینجا انجام بدیم یه ورک اسپیس یا یه محیط کار جداگانه داره. عکس، مدیا، کات، ادیت، فیوژن، کالر و فرلایت. آخرش هم که برای خروجی گرفتن پروژمون. الان امروز قصد این نیست که داوینچی رو بهتون آموزش بدم، ولی اگر دوست داشته باشین میتونم یه دوره آموزشی داوینچی استودیو 21 هم براتون بذارم. قسمت‌های هوش مصنوعیشو حتما براتون کاور میکنم. برای اینکه بتونیم هم با هوش مصنوعی داوینچی کار کنیم، باید بریم داخل داوینچی ریزالو، ساب منویی که اینجا هست و قسمت اکسترا دانلود منیجر. اگر دقت کنید اینجا بچه‌ها یه سری فایل ها برای دانلود هست که اینا رو نیاز هست یه تعدادش رو دانلود کنید که در آینده هر موقع لازم بود که دانلود بشن بهتون میگم کدوم دانلود. ولی بریم سراغ ماجیک ماسک و آموزش امروزم. من ویدیو رو میارم و داخل تایملاین قرار میدم. تایملاین ساخته میشه. ما این ویدیو رو داریم، این همونی که اول کار دیدین. صداشو قطع میکنم که اذیت نکنه. میام و از اون قسمت بشکن زدن یه کات میگیرم تا جایی که دست رو میاریم پایین. اینو کات کردم بچه‌ها. حالا میخوام ماسکش کنم. قبل از اینکه ماسک رو انجام بدم من آدیوشو جدا میکنم. یک کلیک راست میکنم، لینک کلیپ رو میزنم که آدیو جدا بشه و از ویدیو یه دونه دوپلیکیت میگیرم، آلتو نگه میدارم و ویدیو رو میارم بالا. ویدیو اون دوپلیکیت شد، اینو میبرمش کنار. نشانگر رو میبرم اول ویدیو قرار میدم که میخوام روش افکت رو اعمال کنم. میرم داخل پیج فیوژن. اینجا هم بچه ها مثل کانفیگوری که قبلا با هم کار کردیم نود محور هست. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما با نود کارتون راه میفته. من یه نود ماجیک ماسک میارم، کنترل با اسپیس رو میزنم و ماجیک ماسک میارمش داخل تایملاین. میبینین که اد شد داخل این تایملاینی که اینجا دارم. البته تایملاین نمیشه بهش گفت، داخل محیط کاربری که اینجا دارم اد شد بین دوتا نود قبلی که داشتم. حالا با کمک این نود من میتونم که تصویر رو ماسکش کنم. البته قبلش اینم بهتون بگم بچه‌ها، ما قبلا برای ماسک کردن یه تصویر خیلی اذیت میشدیم. اول اینکه باید فریم ماسکش میکردیم و دوم اینکه باید دستی این کار رو انجام میدادیم، یعنی انتخابش میکردیم مرحله به مرحله مثل چیزی که الان دارم انجام میدم و خیلی اذیت میشدیم. من حالا برای اینکه وقت گرفته نشه توی همچین چیز ناقصی شد، ولی خب جدی نگیرید، خیلی اذیت داشت. ولی الان دیگه اون داستانا رو نداریم. من اینو کنترل زد بزنم بره، روی ماجیک ماسک کلیک میکنم. این ور سمت راست اگه دقت کنیم یه سری آپشن ها داریم. مودو داریم که فستر هست و بتر که برای اونایی که میخوان خیلی دیگه کارو خوب در بیارن از بتر استفاده میکنن. برای ما فستر هم کارو در میاره. زیرش از این قطع چکونا داریم، منفی و مثبت، برای اینکه در واقع کالر پیکر هست. یه رنگ رو انتخاب میکنیم که اون رنگ داخل تصویر هایلایت بشه و ماسک بشه، یا حذفش میکنیم که اون اتفاق نیفته و برعکسش اتفاق بیفته. سایر قسمت ها رو هم براتون میگم الان. فعلا بریم و با این قطع چکون تصویرمون رو ماسک کنیم. من اینو میارم روی دست کلیک میکنم. ببینید که دست انتخاب شد. اینور یه جایی روی صفحه کلیک میکنم و تصویر خودم کامل اومد که نمیخوایم این شکلی باشه. چون سر رو نمیخوام باید جایی کلیک کنم یا سر انتخاب نشه. بچه این رنگی که رنگ دستم با سرم چون
یکی هست تقریبا، این باعث میشه که سر هر بار انتخاب میشه. حالا چیکار کنیم؟ منفی انتخاب میکنیم و میایم میگیم که اینو حذفش کن. به همین راحتی سر حذف شد و از منفی هم استفاده کردیم، کالر پیکر حذف کننده، و دیدین که چه کاربردی داره. حالا ما تقریبا تصویرمون رو مسک کردیم، بک‌گراندش حذف شده. میخوایم که داخل تایملاین از یک جا تا یک جای دیگه این مسک ادامه پیدا کنه، یعنی از اول ویدیو تا آخر ویدیویی که کات کردیم. برای اینکه این اتفاق بیفته چیکار باید بکنیم؟ این ور سمت راست اگه دقت کنین یه سری فلش هست، حالت دیود مانند داره، یکی رو به چپ یکی رو به راست، این چپی هست و راستی. اگه راستی رو بزنین این ترک میکنه، ترک فوروارد میکنه تا آخر اون ویدیو میره و ماسک رو فریم به فریم روش اعمال میکنه. الان اینو میزنم ببینید که شروع کرد به ترک کردن و با سرعت داره این کار رو انجام میده و احتمالا یه چند دقیقه طول بکشه بچه‌ها. من اینو پاز میکنم. خب بچه‌ها تا حالا 3 دقیقه گذشته، ظاهرا هر ثانیه داره یک فریم رو کارش انجام میده. گفتم تو این مدت تا عملیات ماسک انجام بشه توضیح راجع به این پنل کناری بهتون بدم. نمیخوام زیاد سر سرش بذارم که ماسک رو روش تاثیر بذاره، ولی شما الان اینجا میتونین پازش کنین. این پایین کلیر استروکس هست که اگر بزنین هر چی کار کرده تا حالا رو پاک میکنه. حواستون باشه اگه خروجی گرفتین یه وقت اینو نزنین، چون پاکش میکنه، اون زحمتی که کشیدین رو از بین میبره. گو تو فریم داریم که به سمت چپ یا به سمت راست میتونه توی فریم خاصی که میخواین بره. شما میدونین چند تا فریم رو دارین کار میکنین. برای من الان حدود 300 تا فریم هست و میتونم تو هر کدوم از این فریم ها که خواستم عقب و جلو برم. این پایین هم شماره فریم رو داره مینویسه، پس میدونین چون کدوم فریم رو میخواین باش کار کنین. و در نهایت کش سیستم هست یا دیسکش هست که میتونین کلیرش کنین. خب 310 فریم بود بچه‌ها که تموم شد. الان بریم داخل صفحه ادیت و ببینیم که کار رو انجام داده. بله به خوبی عملیات ماسک انجام شده و تا آخر رفته. یه کار دیگه باید بکنیم، برمیگردیم داخل فیوژن و یک نود دیگه اد میکنیم به اسم نود کالر کارکتر یا CC ادش میکنم من. ما میتونیم هم تصویر رو از نظر رنگی یه ذره کارکتش کنیم که من نمیکنم این کارو چون با سایر ویدیو دچار تضاد میشه، همین که میتونیم یه افکت باحال بهش بدیم. بچه‌ها اینجا میتونین کی فریم داشته باشین. اگر سمت راست نگاه کنین هر کدوم از این حالت هایی که اینجا دارین یک الماس مانند، یک خشت مانند رو بروش داره که برای تولید کی فریم هست. من الان میام روی فریم اولم، یو رو میذارم روی منهای یکی فریم بهش میدم، میبرمش روی فریم آخر، این برم میارم رو مثبت 1 و کی فریم خودش سلکت شد. یه بار پلیش میکنم ببینیم که رنگ اون افکت داره روش تاثیر میذاره، رنگش داره تغییر میکنه. خب برمیگردیم داخل صفحه ادیت و اینا میارم میذارم روی اون قسمتی که ازش دوپلیکیت ساختم و پلی میکنم. ببینید که افکت داره فقط روی بدن من، رو لباس تاثیر میذاره، رو سایر قسمت ها هیچ تأثیری نمیذاره. چرا؟ چون این قسمت ماسک شده و افکت رو روش اعمال کرد. به همین راحت. بچه‌ها داوینچی هوش مصنوعی خیلی باحالی اضافه کرده. از ادیت کردن با استفاده از قابلیت آدیو ترانسکریپشن میتونه ساب تایتل بزنه به فارسی، خیلی باحاله. کل ویدیو رو ساب تایتل میزنه. میتونه پازهای داخل ویدیو رو بدون اینکه شما حرکتی بزنین با استفاده از هوش مصنوعی حذف کنه و خیلی کارهای دیگه. اگه دوست داشتین تو کامنت ها بهم بگین تا براتون هوش مصنوعی های مختلفی رو که داخل داوینچی استفاده شده رو آموزشش رو بذارم. مرسی که کانال خودتون رو حمایت میکنین. تا دیدار بعد، بدرود.